سلام به همه. امیدوارم روز خوب، دل خوش، عصر خوب، حالا هر ساعتی هست پیش شما هم شروع کرده باشین و سلامتی برای همه آرزو دارم. هیچ چیزی بالاتر از واقعا سلامتی نیست. من از صبح تا حالا همش بودم. تازه اومدم خونه، 2 ویدیو نصفه دارم، باید تمومش کنم و یه گوشتم باید بذارم عصری برای فردا عیده، برای سبزی پلوم که دیگه کارامو زودتر میکنم که وقتمو نگیره، چون هم سر کار میرم سخت نشه برم شاید بریم خونه دخترم. بعد هنوز سفرم هم نچیدم، خیلی کارا مونده. یه برک ترکیه نصف کارم مونده، باید درست کنم. این 360 گرم روش نوشته. من یه ذره کوچولو دربارش خوندم، وقت نکردم، ولی اینو من باهاشون کار کردم. تو کار خیلی عالی در میان، به شرطی که آرد و آب داشته باشین که گوشه هاش بزنین که باز نشه. من میخوام پنیرم توش بزنم. این پنیر شبیه موزارلا، یه ذره سفت‌تر، عربیه ولی خیلی خوشمزه است، باز مال ترکیه است. میتونین تیکه تیکه ببرین بذارین توی خمیره و بپیچینش. و خامه هم دارم، خامه عربیه، روش نوشته قشته. این خیلی مارک خوبیه، ما همیشه از این برای این برکا استفاده میکنیم تو کار. بعد فلفل توش میخوام بریزم، پیازچه و قارچ. بعد ادویه هاشم نمک همیشگیمه، فلفل خشن و زردچوبه. تو کار میگم چقدر ریختم. پیازم هست و گوشتم تقریبا 180 گرمه. بعد آردم دارم، آردو با نمک قاطی میکنم. باید خیلی آبکی باشه که دور بر گوشه ها را باید بذارین خیلی قشنگ. باید یه ذره صبر داشته باشین که وقتی میذارین تو روغن باز نشه. یه ذره صبر میخواد که خوب در بیاد. خیلی هم خوشمزه است برای عصرها یا برای سفره های اونایی که سفره ماه رمضان میذارن. این خیلی سریع هم درست میشه ولی یه ذره ریزه کاری داره. عزیزان من گازه رو آوردم گذاشتم رو میزه، خیلی اونور ازیر میشدم. یه مقداری روغن مال من چشیه و این سبزیجاتشو من اینجوری خرد کردم. دل بخواهیه میتونین با چاقو، میتونین با دستگاه، که من کارمو زودتر انجام بدم با دستگاهه که راحت تره. یه ذره که تفت خورد سبزیجاته، بعد بهش ادویه ها رو میریزم توش. وای میستم یک کمی که تفت بخوره. الان میرم برای ادویه ها. 2 قاشق پر مربا خوری نمک بود، 1 قاشق و نصف فلفل، 1 قاشق سرخالی زردچوبه و 1 قاشق سرخالی هم سبع بهارات ریختم برای که تندش کنه. 7 بهارات میشه به ایرانی. بعد یه ذره اینه که تفت دادم قاطیش میکنم و گوشته رو میریزم توش. و گوشت رو باید حتما بالای سرش وایسین که گلوله نشه. من معمولا با اینا میزنم. قاطیش که کردم دوباره براتون برمیگردم. الان اینجا دیگه آبش داره تموم میشه. قشنگ من قاطیش کردم، همش باز شده. اگه از اینا داشته باشین برای گوشت خیلی کارتون رو راحت تر میکنه. البته مایتابه با مایتابه فرق میکنه. مال من شبیه شدن خراب نمیشه، باید مواظب باشید. اینا هم پلاستیکش هم هست. و این دیگه تقریبا 2 دقیقه دیگه بسشه. میذارم سرد بشه، بعد شروع میکنم. الان قارچش هم میریزم. الان نوبت قارچه. قارچو دقیقه آخر بریزیم.
و سعی کنین زودتر خرد نکنین، سیاه میشه. بعد یه تفت کوچیک، چون که قارچ خیلی نمیخواد دیگه، این آخراشه. من درش میبندم یه خیلی کم و کمش میکنم، میذارمش یه ذره کوچولو دیگه تفت بخوره، نه اینکه سرخ بشه. عزیزانم این دیگه تموم شد، آبش تموم شده، خیلی عالی در اومد. الان من پنیرها رو خرد میکنم و نشونتون میدم که چطوری خرد کنیم. پنیراش اینجوریه و دل بخواهی، البته من اینجوری خرد کردم. میارم نزدیک. الان عزیزانم من نوبت رسیده به آرده. میخوام آرد رو با آب قاطی کنم، میارم رو دستم که ببینین آبش باید بلند باشه، یه ذره نمک ببینین، خیلی کم، نمیخواد خیلی زیاد نمک باشه. قاطیش میکنین تا مثل از ماست، باید یه ذره آب بکی تر باشه، یعنی نه سفت باشه نه اینجوری. قشنگ باید به همش بزنی، یه ذره باید بیشتر من آب بریزم. آبش اگه بلند باشه بهتره. و این برای گوشه هاشو به کار میبریم، قشنگ به هم بزنین، گلوله گلوله نداشته باشه که وقت تو کار اذیتتون نکنه. این خمیره حتما باید خیس کنین با آرد و آب، وگرنه نمیچسبه، خوب در نمیاد. و من دیگه شروع کنم بازش کنم. بازش نکنین تا وقتی شروع میکنین، چون خودش خشکتر از این میشه. این الان دیگه عالیه. بریم برای پیش و میریم ببینیم. اول گوشه هاش حتما باید با این آب و آرده بذارین. بعد گوشت رو اینجوری، من برام نوشته بودین همه چی درست کردی غیر از کبه و برک. کبه من تو ایران برای پسر عموام درست میکردم، خودشون فلافلی داشتن، خیلی هم عالی در میارم کبه، ولی خب سخته، خیلی کار میبره. نه اصلا سختی برای من هیچ غذا سخت نیست. اینجوری باید خوب بپیچینشون، اگه خوب نپیچین تو روغنه میاد بیرون و کارتون رو سخت میکنه. یکی دیگه و دیگه این روزا همش خونه تکونی، کار خیلی سخته، ولی دیگه به زودی به امید خدا باید برم برای ترکیه باز یه چند روزی، به خاطر کارهای اداریم و ساعتاش خوبه ولی ویو خیلی نمیخوره. حالا باید برم ببینم بچه ها چی کار میکنن. برام اینه که با کار میکنن، خودشون هم یوتیوب دارن. اینجوری اینم پنیره عالی شد و تا آخر میرم و چون وقتمو میگیره نمیخوام ویدیو زیاد طولانی باشه. یکی دو تاشونو بیشتر نمیتونم براتون ویدیو بگیرم، برای اینکه ساعتام بعد نگاه نمیکنن. من عربا بیشتر نگاه میکنن ویدیوامو. الان دوباره کردمش عربی چون که دیدم سوئدیا هیچ سودی برام نداشت. نگاه کردن خیلی کم، قبلا بیشتر از این نگاه میکردن وقت انگلیسی بود، ولی دوباره کردمش عربی و انگلیسی. اینجوری این شد 3-4 تا و دیگه تا آخرش میرم و برمیگردم چجوری تو روغن براتون درستش کنم. آخر ویدیو منو میبینید. الان دیگه روغن گرم شده، میذارم و باید رو سرش وایسیم که نسوزه، چون خیلی مهمه الان نسوزن. سریع هم درست میشه برای اینکه گوشتون همه چیزاش حاضر شده.
امیدوارم این قشقه که گذاشتم اون در نیاد، مثل خامه خود ما ایرانیا. اگه این آب براش نذارین حتما میاد بیرون. حتما آرد و آب رو بذارین که نپره بیرون، وگرنه سخت میشه. قشنگ هی زیر رو کنین که نسوزه. وقتی سرخ شد برمیگردم. اینجا عزیزانم دیگه سرخ شده، عالی در اومد. من میبرم بالای اون یکی گازم به خاطر اینکه باید هواکش رو روشن کنم. بدم میاد از بوی روغن. درم باز کردم ولی باز بوی روغن میاد. اینجوری سرخ کنیم و بعد یه دستمال حتما بذاریم. وقتی تموم شد دستمال بذارینش قشنگ روغنش بره. بعد تزیین کنیم با چیزی که میخوایم بخوریم. من میخوام با ماست شاید بذارم. میبرم اونور، بقیهش ادامه میدم بخاطر